بیشتر با شما معلوم است بعد تغییر الهه‌ای که با کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان 22 ماه وارد کرده شد در همان تغییرات گفته شده بود که بعد قانون درباره قانون کنستیتوسیونی درباره حکومت جمهوری تاجیکستان با تغییرات وارد کردند که اعضای حکومت جمهوری تاجیکستان با پرزیدنت مملکت سوگند یاد می‌دهند. انا وابسته به همین امروز باز در قانون تغییرات وارد کرده شد که اگر نفر یک از اعضای حکومت جمهوری تاجیکستان سوگند یاد کرده نشود و ویران کند در نزد قانون جواب می‌دهد. اکنون جوابگری که چه خیلی جوابگری کشیده میشود وابسته به ویران کردن سوگند بعد در آینده با هستن قانون درباره کدکس حقوق ویران کننده جمهوری تاجیکستان دیگر را با واردان با تغییرات وارد کرده میشوند. این از همین لحاظ در قسم 8 یک سرخط یک قسم نو در مورد 8 قسم نو علاوه کرده شد که اعضای حکومت اگر سوگند را ویران کند و چاره انتظامی کشیده می شود و بعد تغییرات دیوم نیز وارد کرده شد در ماده 11 قسم نو در مسئله اعلامیه پیش بود که خدمتچی دولتی اعضای حکومت همه خدمتچی دولتی هر سال یک مرتبه اعلامیه اویدی درآمد مال اموالش پیشنهاد میکنه. حالا خدمتچی دولتی نه فقط خودش اعلامیه پیشنهاد میکنه بلکه اعضای اویلش نیز باید اعلامیه پیشنهاد کنند. اعلامیه پیشنهاد کنند درباره درآمدی در دوام سال گرفته اویلا اون نفرانی که همراه زندگی میکنند فرزندش همراه زندگی کند در قید باشد اعلامیه پیشنهاد میکند اگر در اونجا کار کند و اعضای اویلاش و دیگر نفرانی که در یک جز زندگی میکنند و مناسبت های یک جای جمعیتی دارند. میبخشید امین شفافیتی همون روی خطی همون اعلامیه‌ای که پیشنهاد میکنند برداشت کدام نیاز است و آیا اون سنجیده میشود که همون روی خط تا کجا واقعی؟ البته اعلامیه پیشنهاد میکرده که کدکس جمهوری تاجیکستان درباره اندازه است که اونجا معین شده است و قانون جمهوری تاجیکستان ماده 9 درباره کورپسیا و حقوق ویرانکنی درباره کورپسیا هست. قانون درباره کورپسیا مبارزه بر ضد کورپسیا هست. قانون حکومت جمهوری تاجیکستان که ماده 9 معین کرده است و به ضمن این کدکس انداز جمهوری تاجیکستان یعنی نمایندگان اجازه کورپسیا میتونن که مورد سنجش قرار گیرن؟ البته ویوان میتونن انداز هم میتونن چون هر سال یک مرتبه پیشنهاد میکنی همون اعلامیه که پیشنهاد کرده میشود و کدام ارگانی و حقوق دارد که تا چه اندازه عمیق بودنی همون مواد رو سنجش گذارانه. استاد هدف از این اعلامیه اکنون مسئولیتی همین اعضای حکومت بلی یا که این دارایی برداشتن مسئولیت اعضای حکومت است اساساً که خیلی آدمی است ممکن نه همه کس پورا اموالش نشان میدهد. حاضر بغیر از این گفته ایستادم که در همین در کل جهان است نه فقط در جمهوری تاجیکستان لیکن برای اعضای حکومت برای مسئولیت باز بالاتر برداشته شود اعضای اویلاشون رو نیز در برابر خودشون اعلامیه پیشنهاد می‌کنند.